هیچ مردی در این جهان نیست که دختر مرا یخ کند. هر کسی بتواند دختر من را یخ کند، پادشاه بعدی این امپراتوری می شود. من آماده هستم تا شادوخت را یخ بکنم و پادشاه بعدی این امپراتوری شم. اما یک شرط دارم، اگر نتوانی دخترم را یخ بکنی، کیرت با شمشیر بریده می شود. نجاتی، تو دیوانه شدی به خاطر یک تاج و تخت، تو میخوای از کیر خود بگذری. راست میگه بدون کیر زندگی برات معنی نخواهد داشت. اینها را از قصر بیرون بکنید، برید در همه جا اعلام بکنید این خبر را و یک مرد قوی پیدا بکنید. خاله فریده خبر شدی پادشاه بعدی قرار است تعیین شود، اما شرط گذاشتن که پادشاه باید قوی باشد و شادخت را یخ بکند. جدی میگی؟ به نظرم در این قبیله فقط 2 مرد است که میتواند یخش بکنه. کی هستند؟ ایمان بزگای و دیگرش مزمل کوسلیس. شکر خدایا که بز است، اگر نیم ایمان کوچولوی خدا در کجا آرامش میکردم. ایمان بچیم تو ماره هم ولد دوید از دستگاهی. بچیش تو یک کار کو، دختر پادشاه رو یک بار بگوی، پادشاه میشی بخیر. آدما هم خوبن. آره ولی بازا بهترن. این بچه خود زیاد قوی معلوم نمیشه. به نظر این بچه میخواد بمیره. پدرجان این پسر خیلی مشهور است. بگازگاه 1000 باز گایده، شاید بتواند منو نیز بگاید. یک فرصت بده. درست است، ببره این بچی خر ره ده عطاقت و نشان بتی یک نان چند فطیر میشه. کیش نبزه من رها کنید. آروم باش، چی شده؟